را که در حق یوسف که ظلم کردن گناه کردن گفتن ما فوراً توبه نکنیم، ولی 40 سال اینا نتونست که توبه کنن. هزاران دروغ هم مرتکب شدن به خاطر یک گناه انجام داده بودن. و این یک نوع دل هست که در روایات اینجوری سیاه بشود، لذا آدم باید که سعی کنه که قلب انسان سیاه نشود. خب در بعضی روایات که هست اینه که میگه خداوند برای انسان 40 تا پرده قرار داده است. یعنی این انسان را، آبروی انسان را خداوند حاضر نیست که ببره. یعنی 40 تا پرده پیش روی انسان هست تا انسان را خداوند از آبروریزی حفظ کند، آبروی انسان را در پیش مردم نبرد. و این انسان که هر گناهی که انجام میدهد، اگر گناهان کوچک باشد خب تا جای خدا میبخشد، اما اگر گناهان بزرگ باشد پروردگار عالم نمیبخشد. میگه این آدم یک پرده را با واسطه یک گناه بزرگ از بین میبرد. خب میشه 39 تا پرده. بعضی گناهان هست که بسیار سنگینه، گناهش بسیار زیاده، ممکنه با یک گناه 10 تا پرده را آدم از بین ببره. بعضی گناهان هست که ممکن است که با یک گناه انسان 40 تا پرده را از بین ببره یک جا. مثلا مثل قتل مؤمن، یک مؤمنی را انسان بکشد 40 پرده را خدا در جا از بین میبرد. این آدم را، آبروی این آدم را در دنیا و آخرت میبرد. خب اینا انسان اینجاست که باید سعی کند، باید بداند که خدا حاضر است که آبروی انسان را ببرد و خود انسان باید سعی کند، تلاش کند. این پرده هایی را که خدا قرار داده است برای حفظ آبروی انسان، برای احترام انسان، خود انسان باید که اینا را نابود نکند و از بین نبرد. و این 7 تا استغفار بود در زیارت سامن الحجج آقا علی بن موسی رضا علیه السلام که خدمت شما برادران و مادران گرامی عرض کردم. انشاءالله که خداوند به همه ما و شما در ایام محرم و سفر توفیق عنایت کند که استغفار کنیم. در ماه مبارک رمضان که بهترین موقع استغفار هست، خداوند به ما و شما توفیق عنایت کند که بتوانیم توبه کنیم و استغفار کنیم. در طول زندگی برای انسان مهم است. زندگی همانطوری که در این دنیا برای انسان مهم است، در حالی که این زندگی بسیار زندگی کوتاه است. ممکنه انسان در جوانی از بین بره، ممکنه در بچگی از بین بره، ممکنه در پیری در میانسالی از بین بره، ولی موره بالاخره نمیماند. ولی اونجا از این دنیا که رفت انسان، اعمال انسان با انسان اعمال خوب اگر باشد، اعمال خوب انسان با انسان، اگر اعمال بد باشد، اعمال بد انسان با انسان. انشاءالله که همه ما و شما با اعمال نیک، با اعمال خوب انشاءالله که از این دنیا سفر کنیم. خداوند به همه ما و شما این توفیق را عنایت کند. آقا ابو عبدالله الحسین علیه السلام که من و شما در مجلس عزاداری آن حضرت جمع میشویم، او خودش که عنایت کند، انشاءالله که خودش شفاعت کند همه ما و شما را بر محمد و آل محمد صلوات. السلام علیکم یا عبد الله و علی الارواح التي حلت بالفناء. علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين
بچه‌اش را آورد، پدر و مادرش آورد کربلا، کنار قبر آقا عبدالله الحسین خواب. گفت یا حسین شبای بچه از تو میخوام. میگه این بچه خواب رفت. آقا عبدالله به این بچه گفت به پدر و مادرت بگو ببرن تو را کنار قبر ابوالفضل عباس بخوابونن. ابوالفضل عباس شفا بده. از خواب بیدار شد، به پدر و مادرش گفت آقا عبدالله فرمودن مرا ببرید کنار قبر ابوالفضل عباس. پدر و مادر بچه را برداشتن بردن کنار قبر ابوالفضل عباس. خواباندن. بچه هم خواب رفت، دیگه تو خواب دید آقا ابوالفضل عباس اومد کنار این بچه. گفت خدایا به حق غذای بریده من بچه را شفا بده. میگه خدا بهش گفت نه دیگه عمر این بچه تمام شده، دیگه خدا خوب نمیشه. میگه آقا ابوالفضل دوباره خدا را قسم داد. دوباره خداوند فرمود نه این دیگه عمرش تمام شده. میگه اینجا بود ابوالفضل عباس فرمود خدایا شکرت میگم پروردگارا، اگر این بچه را شفا نمیدی بیا یک کار دیگر کن. گفت چه کار کنم؟ گفت بیا لقب باب الحوائج را دیگه از من عباس بگیر، دیگه من باب الحوائج نباشم، کسی به من باب الحوائج نگوید. اینقدر خدا به عباس احترام داره. میگه پروردگار عالم گفت نه باب الحوائج لقبیه که به تو داده شده تا قیامت تو باب الحوائجی. گرفتارا میان در دروازه توی باب الحوائج. این بچه هم شفا میدهم. دیگه بچه از خواب بیدار شد، دید بدنش دیگه سالم شده، خوب شده. یا باب الحوائج یا ابوالفضل عباس، شاید همه من شما یک حاجت داشته باشیم، گرفتاری داشته باشیم، شب با خلوص نیت دم دروازه آقا ابوالفضل عباس مهمان عباس بشیم. عباس مهماناش دست خالی بیرون نمیکنه. آمد نگاه کرد به خیمگاه، بچه ها همه تشنن، علی اصغر تشنن، رقیه تشنن، سکینه آب ندارد. به آقا فرمود حسین جانم اجازه بده برم آب بیارم. اگرچه عباس دوبار از هفتم محرم که آب بسته شده بود دوبار رفت از شط فرات آب آورد. روز عاشورا هم آقا اجازه خواست. آقا بود برو آب بیار. اینجا بود همان آقا ابوالفضل به سوی شط فرات رفت. از میان لشکر دشمن خودش را به فرات رساند. میگه مست به آقا میان آب رفت. میگه این آب مهریه زهرا مادر حسین بود. میگه آب بالا آمد تا زیر شکم اسب رسید. مشک آب را پر کرد. میخواست از این آب بخورد اما یاد لبهای خشکیده بچه های حسین یادش آمد. برگشت به سمت خیمه
خیر
سلامتی انشاءالله زندگی کنه. بر محمد و آل محمد صلی الله